به نظر من خوشمزه ترین قسمت پلو ته‌دیگشه. واسه همین تصمیم گرفتم 3 مدل ته‌دیگ راحت، خوشمزه و جذاب یادتون بدم که کلی از خوردنش کیف کنید. بریم که با هم یاد بگیریم. برای ته‌دیگ اول 3 قاشق غذاخوری آرد رو به همراه نمک، زردچوبه، زعفرون، 4 قاشق غذاخوری روغن و 1/2 لیوان آب مخلوط می‌کنیم تا مایه 1 دستی به دست بیاد. وقتی که کاملا مخلوط شد این ترکیب رو داخل قابلمه می‌ریزیم و درب قابلمه رو می‌ذاریم تا این مایه ببنده. نکته مهم اینجا فقط این هستش. بعد از اینکه بست، برنجی که آب کش کردیم رو روی این ته‌دیگ می‌ریزیم و اجازه میدیم که دم بکشه. همونطور که میدونید لازمه یه ته‌دیگ عالی یه قابلمه خوب و نچسبه، بس حتما قابلمه‌تون نچسب باشه. اینجا برنجمون دم کشید، ته‌دیگمون بست و همونطور که میبینید طلایی و خوشگل و ترده. به نظر من ته‌دیگ آردی خیلی خوشمزه تر از ته‌دیگ نون میشه. تازه برای زمانهایی که نون لواش هم ندارید بهترین گزینه هستش. تا اینجای ویدیو رو اگه دوست داشتید لایک کنید، اگه ساب ندارید منو ساب کنید و هر انتقاد و پیشنهادی دارید برام کامنت بذارید. میریم برای درست کردن ته‌دیگ دوم که ته‌دیگ بال مرغ یا ته‌انداز مرغ هستش. داخل قابلمه روغن میریزیم به همراه زعفرون یا زردچوبه به دلخواه و مرغ‌هایی رو که مزه دار کردیم رو داخل قابلمه میچینیم و اجازه میدیم که یک طرف مرغ کاملا سرخ بشه و طلایی بشه. یک طرف مرغ که طلایی شد برش میگردونیم و برنج رو روی بالها میریزیم. شما این کار رو با بقیه قسمت‌های مرغ هم میتونید انجام بدید. من بالها رو از شب قبل با پیاز، نمک، زعفرون و فلفل مزه‌دار کردم. سطح برنج رو صاف کنید، از شعله پخش کن حتما استفاده کنید و حدوداً 1 ساعت بهش تایم بدید تا برنجتون پخته بشه. و در نهایت ته‌دیگ بال مرغ ما حاضره. همونطور که می‌بینید خیلی راحت برمیگرده و خوشگل و جذاب پخته شده. اصلا نگران نباشید، مرغتون کاملا پخته میشه. ته‌دیگ آخرمون ته‌دیگی هستش که بدون استفاده از تخم مرغ ما قراره یه تحچین خوشمزه داشته باشیم. روغن و ماست و زعفرون رو با هم دیگه ترکیب میکنیم. یک مقدار از برنجمون رو داخل این ترکیب میریزیم و مخلوطش میکنیم. سطحش رو صاف میکنیم و ما بقیه برنج سفید رو روی برنج زعفرونی قرار میدیم. درب ظرف رو میذاریم و اجازه میدیم که برنجمون دم بکشه. اینم از ته‌دیگ تهچین طور بدون تخم مرغ ما که به راحتی برمیگرده و خوش عطر و خوشمزه است و اصلا حالت کیکی و چسبنده‌ای که تهچین داره رو این تهچین ما نداره. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید که کلی ته‌دیگ خوشمزه دیگه هم قراره تو ویدیوهای بعدی بهتون آموزش بدم. امیدوارم که درستش کنید، دوستش داشته باشید و کنار خانواده لذتش رو ببرید.